سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتری و اگه دارید من رو میبینید قطعاً به شعر علاقه‌مندید. پس دعوتتون میکنم به دیدن این پست، جایی که پرده را از روی مفاهیم داستان پادشاه و کنیزک کنار می‌زنه. خب، رسیدیم به اصل داستان. جایی که عرض کردم قرار پرده رو کنار بزنیم از مفاهیمی که نهفته شده در داستان پادشاه و کنیزک، چون از ابتدا که شروع کردم عرض کردم خدمتتون مثنوی فقط یک داستان نیست. پشتش قطع به یقین حرفهایی هست و شما رو هدایت میکنه به سمت عمقش. برای اون دسته از عزیزانی که ندیدن داستان رو و از ابتدا مثنوی رو ندیدن، تمام اپیزودهای قبلی رو تفسیر کردم، کل داستان رو به همراه نینامه، لینک پلیلیستش رو این بالا میذارم، حتما مراجعه بکنن و ببینن. اما یک گزیده کوتاه از داستان، از بخش‌هایش که خیلی مهم هست و قرار کاراکترهاشو بیرون بکشیم و موازی با اون بررسی بکنیم که به چی اشاره دارن رو بیان میکنم. بنابراین میتونید این پست رو هم ببینید، از داستان کمابیش با خبر میشید. قضیه از این قرار بود که یک پادشاه بلند میشه، بره به سمت شکار. از شاهراه راه میفته بره به سمت شکار و اما اوایل مسیر همونجوری که داره میره کنیزک رو میبینه و خب از او خوشش میاد و او رو اختیار میکنه و میبره به سمت کاخ خودش. دقت بکنید، مولانا میتونست از کلمه کنیز استفاده بکنه اما از کنیزک استفاده میکنه. این پسوند اک که برای صغیر کردن و کوچک کردن هست رو استفاده میکنه. باور بفرمایید اگه میخواست از لفظ کنیز استفاده بکنه به سادگی میتونست شعرش رو بگه و به مشکلی هم بر نمیخورد. این کنیزک گفتن حرف پشتش هست، داره میگه یعنی یک کنیز خردسال که یعنی کم سن و سال هست و هنوز جوون هست. حالا عرض میکنم چرا این پسوند رو میاره و کنیزک خطابش میکنه. این کنیزک رو اختیار میکنه و میره به سمت کاخ و این کنیزک بلافاصله بیمار میشه و رنجور میشه و مریض میشه. پادشاه میبینه که این کنیزک حالش خوش نیست و رو به رنجوری رفته و داره مثل یک مو باریک میشه و نحیف میشه و طبیبان دربار رو خبر میکنه. حاذق‌ترین طبیبان دربار رو خبر میکنه که یک چاره‌ای بیاندیشید برای این و این طبیبان میان و ادعای فضل و دانش میکنن، عقل خودشون رو عقل اصیل میدونن و به پادشاه میگن که هر الم رو در کف ما مرهم است، هر مشکلی باشه ما مرهمش رو داریم، نگران نباش و ما این رو خوب میکنیم. و شروع میکنن به او دارو میدن و از غذا سرکنگبین صفرا فزود، روغن بادام خشکی مینمود. از غذا هر دارویی که به او میدادن و هر درمانی که برای او به کار میبردن برعکس عمل میکرد. به خاطر اینکه عقل خودشون رو اصیل میدونستن و معتقد بودن که خب اینو اونها دارن درمان میکنن، در صورتی که این رو متوجه نبودن که حتی اگر آنها بتوانند این کنیزک رو درمان کنند، خدا میخواسته که اینها بتونن این کار رو بکنن و اینها فقط وسیله اجرای در حقیقت مشیت الهی بودن. اونها به خودشون اصالت بخشیده بودن و انشاءالله نگفتن و توکل نداشتن به خدا. که اونجا اولین جاییه که مولانا این بحث رو پیش میکشه که از ظاهر رها شید و برید داخل عمق. اونجا میگه نه که فقط به ظاهر انشاءالله بگن یا به فکر خدا باشن. چه بسا خیلیا هستن که در ظاهر در کلام نمیگن اما پس پرده ذهنشون هر کاری رو که میکنن متوسلن به خدا و دلیلش و مرجعش رو خداوند میدونن. بگذاریم اینا نمیتونن کاری براش بکنن. پادشاه میبینه که اینا هر کاری میکنن این بدتر میشه و از خود بیخود میشه، به ناتوانی و استیصال میرسه، میدوه به سمت مسجد پا برهنه. اینو ذکر میکنم به خاطر اینکه مهم هست، بهش برمیگردیم. پا برهنه یعنی هر آنچه دار و نداره رو میذاره. مقصود نظر مولانا این هست و میره به سمت مسجد و اونجا دعا میکنه، در محراب و رو به آسمان میکنه، با اشک و زاری و ارتضاع التماس میکنه به خدا و در همون حال خوابش میبره. و رویا میبینه که یک ندایی میاد به سمتش که فردا برات یک حکیم و یک طبیب حاذق رو میفرستیم که از سمت ماست، بهش اعتماد بکن و بسپر مسائل رو دست او میره به کاخ، میخوابه و فردا بلند میشه و انتظار میکشه که این طبیب حاذق بیاد و او رو میبینه.
او رو در حاله ای از نور میبینه که داره میاد. حالا وارد اینا نمیشم، اینا دیگه خیلی گسترده نمیخوام توضیح بدم چون قرار داستان رو سریع ببندم. میره به استقبالش، با ادب از او در حقیقت استقبال میکنه، او رو میبره به صدر مجلس میشونه، یک مجلس خوان و کرمی برپا میکنه و زمانی که این در حقیقت معاشرت تموم میشه او رو میبره بر بالین کنیزک که او کنیزک رو ببینه. وقتی که او کنیزک رو میبینه میگه که این طبیبانی که خبر کرده بودی برای درمان این کنیزک بیان، اینا فقط ظاهر رو میدیدن. چه بار دومیه که داره تاکید میکنه مولانا به این که پوسته رو نبینید، هسته مهمه. حالا باز میکنیم همه و بهش میگه، به پادشاه میگه که خلوت کن کاخو، سرسراها رو هم خلوت کن، تو راه روها هم کسی نیسته، خودت هم نیست، همتون برید، من میخوام در خلوت با این کنیزک بشینم و صحبت بکنم. پادشاه از اونجایی که خب خودش رفته بود از خدا خواسته بود و این وعده خدا بود به او که یک طبیب حاذق میفرستیم، هر آنچه که این طبیب میگه گوش میکنه و انجام میده. کاخ رو خالی میکنه از همه. طبیب حاذق و این حکیم الهی میشینه بالای سر کنیزک و همونطور که با او معاشرت میکنه ازش سوال میپرسه، از علایقش میپرسه، از شهرهایی که توش زندگی کرده میپرسه، از گذشتهش میپرسه و همزمان نبضش رو هم چک میکنه که ببینه کجا واکنش نشون میده و متوجه میشه که یه سری اتفاقات رو بیان میکنه، با کی بودی با کی نبودی، از بزرگان شهرت بگو، و میبینه هیچ عکس العملی نداره بدنش به کلامش و متوجه میشه جلوتر راجع به سمرقند که صحبت میکنه این کنیزک اون نبضش به تپش میفته، یعنی تندتر میزنه نبضش و خب پرسجو میکنه و متوجه میشه که این کنیزک عاشق یک زرگر در سمرقند بوده و به کنیزک میگه که این بیماری، این چیزی که من فهمیدم رو به هیچ کس نگو، ممکنه پادشاه هم بیاد از تو سوال بپرسه، تو نگو، اون سکوت اختیار کن، من خودم میدونم چیکار کنم. و بهش وعده میده که مثل بارونی که به چمن میباره و اون رو تر و تازه میکنه من حالت رو خوب میکنم. میره و سربسته این موضوع رو به پادشاه میگه که یه همچین اتفاقی افتاده، یه 2 نفر خدمه‌اش هم بفرست برن از سمرقند این زرگر رو بردارن بیارن، بهشون هم بگو که بهش 2-3 تا خلعت زیبا بدن و یک کیسه زری بدن و وعده و وعید بدن، او رو مغرور بکنن ورش دارن بیارنش که او هم میاد. میره، وقتی این 2 تا فرستاده میرن سمت زرگر، او هم فریفته میشه و فریب میخوره بابت این مسئله، فکر میکنه الان قراره بره به صدارت برسه، الان قراره جاه و مقامی پیدا بکنه و بلند میشه میره، اسب تازی سوار میشه و تاخت میاد به سمت دربار پادشاه. و زمانی که میاد از قضیه که با خبر میشه، پادشاه حکیم الهی به پادشاه میگه که این کنیزک، اگه میخوای این کنیزک خوب شه، این کنیزک دردش این بوده که عاشق این بوده، بنابراین اینها رو به وصال هم برسون و بذار که کنیزک حالش بهتر شه. و خب پادشاه هم که عرض کردم هیچ جا مخالفت نمیکنه و این اتفاق میفته. زرگر رو به کنیزک میدن و توی این نقطه یک مسئله خیلی مهمی که ممکنه از چشمتون پنهون بوده باشه رو مولانا مطرح میکنه. میگه اینا یه مدت زمانی رو با هم کامرانی کردن، میتونست اینو نگه، میتونست از این بخش صرف نظر کنه، ولی این رو آورده داخل داستان که عرض میکنم چرا. میگه اینا یه مدت زمانی از هم لذت بردن و با هم کامرانی کردن و با هم بودن و پس از این مدت کنیزک حالش کامل خوب شد، سر پا شد و رو پا شد و حالش کامل خوب شد و طبیب الهی یک شربتی درست میکنه و میده به زرگر و زرگر رو این شربت مریض میکنه و او میمیره. یواش یواش جمال ظاهریش و جمالات و کمالاتش از بین میره و مهرش از دل اون کنیزک پاک میشه، محو میشه. اون کنیزک دیگه بهش علاقه نشون نمیده، اصلا فراغی هم حس نمیکنه زمانی که او میمیره و از بین میره. و در توضیح این که چرا این در حقیقت زرگر رو از بین میبره طبیب الهی، هم مولانا پارت آخر داستان رو میاره در این قالب براتون توضیح میده که این کشتن این مرد در حقیقت بر دست حکیم نه پی امید بود و نه زبیم، به خاطر دستور پادشاه این کارو نکرد و براتون توضیح نمیده که چرا این کارو کرد. میگه یه سری اتفاقات میفته که ما نمیفهمیمش
و اشاره میکنه به زندگیامون. برای ما هر کدوم اتفاقاتی میفته که ما با عقلمون نمیتونیم تفسیرش کنیم و بعد برای اینکه یک تحلیل دقیق تری بده وصل میکنه این داستان رو به داستان خضر و میگه خضرم دیگه بارها داستانش رو براتون گفتم. اگر ندیدید دیگه اینا رو برید پست‌های قبلی ببینید، من وقت اونایی که دیدن رو نگیرم. که یه سری کاری میکرد حضرت موسی نمیفهمید و هی ازش سوال میکرد و هی اعصاب خضر رو خورد میکرد که چرا این کارو کردی، چرا اون کارو کردی، و خضر بهش میگفت تو سکوت کن، قرار بود نپرسی از من دیگه. این نشون میداد، اینو میخواست بهتون بگه که وقتی یک سالک نوپا میره در مسیر حتما باید یک پیر و مرشد داشته باشه و ممکنه متوجه نشه دلایل امور مرشدش رو. حالا بیایم از این قاعده بیرون. میخوام کاراکترها رو دونه دونه بررسی بکنم که هر کدومشون چیه. چندین کاراکتر مهم داشتیم: کنیزک، پادشاه، شاهراه، شکار، طبیب الهی، طبیبان درباری، زرگر. اینا هر کدومشون یک حرفی پشتشونه. داستان چیزی بود که دیدید، اما حقیقت پشت این داستان چیز دیگری است. در ابتداش میگه، در ابتدا خود مولانا داره میگه بشنوید ای دوستان این داستان، خود حقیقت نقد حال ماستان. میشه این برداشت رو کرد که نقد در حقیقت حال خود مولاناست یا نه نقد حال هر سالکی است. اگه بخوایم کاراکترها رو با واقعیت این داستان هم تراز قرار بدیم، پادشاه سالک هست. شاه را مسیری است که سالک در اون قرار میگیره برای رفتن و پرداختن به سیر و سلوک، و شکار معرفت هست. همون معرفتی که داره میره به سمتش که این رو پیدا بکنه و سلوک بکنه. کنیزک نماد نفسه. پس تا اینجا سالک میخواد بره به سمت سلوک، بره و در این مسیر قدم برداره و هنوز راه نیفتاده، برمیخوره به نفسش و این نفس او رو اسیر میکنه، مثل زنجیریه که به پاهاش بسته شده. و من هی برمیگردم به اشعار مختلفی که تو این چند وقت براتون خوندم. دشمن خویشیم و یار آن که ما را میکشد، از همینجا میاد. این خویش همون نفسه، همون خودخواه که عرض کردم. بنابراین این کنیزک نفس هست. سالک میاد بره در مسیر سیر و سلوک قرار بگیره که نفسش رو میبینه و این حواسش رو پرت میکنه و جذب نفسش میشه، خوشش میاد، از نفسانیت لذت میبره. این کنیزک رو برداشت برد کاخ. با این کنیزک با این نفس میخواست مأنوس بشه. اصلا یادش رفت که در کدوم مسیر قرار گرفته بود. داشت میرفت برای سلوک که درگیر نفس شد. میاد که از این نفس برخوردار بشه، با نفسش از نفسش لذت ببره که یه ذره نگاش میکنه، میفهمه این کنیزک مریضه، میفهمه این نفس بیماره. و زمانی که متوجه این میشه برمیاد که بره و یه کاری برای بیماری این بکنه. زمانی که این رو متوجه میشه میخواد بره و این رو درمانش بکنه، که مرحله اول هر سالکی شناخت نفس هست. همینجا متوقف شیم یه مطلب رو توضیح بدم خدمتتون. یک ضرب المثلی ما داریم خیلی معروفه، میگن دوستتو نزدیک خودت نگه دار، دشمنتو نزدیکتر. برای اینکه باید واقف باشی بهش. شما اگر میخواید یک پدیده ای رو درک بکنید، اگر مثبت جذبش بکنید، اگر منفی دفعش بکنید، مرحله اول اینه که این پدیده رو بشناسید. شما نمیتونید چیزی رو که نمیشناسید تحلیلش بکنید. برای همینه که مرحله اول سیر و سلوک، مرحله اولی که جلوی پای یک سالک قرار میدند، یکی از مراحل ابتداییش شناخت نفس هست و در همون مرحله ریاضت کشی میکنن. نقاط ضعف نفس رو میفهمن، نقاط قوت نفس رو میفهمن چه شکلی باید کنار بذارنش. او هم میاد و بره به اینجا برسه و طبیبان رو خبر میکنه. طبیبان اینجا نماد عقل گرایان صرف هستند. کسانی که عقل خودشون رو اصیل میدونن، بشری که عقل خودش رو اصیل میدونه و فکر میکنه جواب تمام سوالاتش رو با عقلانیت پیدا میکنه.
که من بارها راجع به این صحبت کردم. ببینید الان قشنگ متوجه میشید چقدر دیوان کبیر، دیوان شمس با مثنوی در هم تنیده است. فقط درک دیوان شمس راحت تره و درک مثنوی مشکل تر. اونجا جایی میگفت این بار من یک بارگی در عاشقی پیچیدم، و بعد میگفت عقل و دل و اندیشه را از بیخ و بن سوزیدم، عقل رو رها کرد و میگفت من این عقل رو سوزوندم، این عقل منو در بند نگه میداره، این عقل میخواد منو کمک بکنه که من اتفاقا حواسم به نفسم باشه. مسیر عشق مسیر پرخطریه، عقل نمیذاره من بیفتم توی این مسیر. کدوم عقل سلیمی به شما اجازه میده که خطر بکنید؟ و شما وقتی یک پیش زمینه ای دارید که یه آب داغ از یه شیر داره میاد بالا، دستتون رو نمیکنید زیرش، که اگه ندونید دستتون رو میکنید زیرش. ولی اگه بدونید، یعنی عقلتون یک بار این موضوع رو تجربه کرده باشه، به شما اجازه نمیده، دائما به شما آلارم میده شما این دستتون رو بگیرید به زور بخواید ببرید اونجا، مغزتون نمیذاره این کار رو بکنید، چون عقلتون عافیت اندیشه و مسیر عشق مسیر دشواری. رودکی میگه جایی که گذرگاه دل محزون است آنجا 2000 نیزه بالا خون است. اینجا میگه لیلی صفتان حال ما رو نمیدونن چیه، مجنون داند که حال مجنون چون است. بنابراین مسیر پرخطری است و نمیذاره. طبیبان همونهایی هستند، این طبیبان درباری، که وقتی میان میگن هر علم را در کف ما مرهمی است، نشانه اون عقل گرایان صرفی هستند که عقل رو اصیل میدونن و یادشون میره که اگر همین میزان از عقل رو هم دارند، خالق این شکلی خلقشون کرده. تمام دانایی اونها معطوف به خالق اونهاست. خداوند میخواد که اینا بدونن، خداوند میخواد که اینا چقدر بدونن و خداوند میخواد که اینا چی رو بدونن و چی رو ندونن. بنابراین یادشون میره که اگر قرار این نفس رو خوب بکنن، باید به خدا توکل بکنن. پس سالک اومد بره درگیر نفسش شد، فهمید این نفس مریضه و میخواست، بعد از اینکه فهمید مریضه این نفس، میخواست خوبش بکنه و دید عقل جوابش رو نمیده، رفت سراغ عقل صرف، دید عقل نمیتونه جواب این سوال رو بده و رفت سراغ خداوند. پا برهنه جانب مسجد دوید، رفت سراغ خداوند، از او کمک خواست و خداوند برای یک حکیم و یک طبیب الهی فرستاد که اون همون پیر و مرشد هست. جایی در انتهای داستان میگه بی پر مپر، که من اونجا ذکرش کردم، بیتش رو این بالا دارید میبینید که همونجا هم عرض کردم بهتون. جایی میگفت پر عشق چون قوی شد غم نردبان نماند. وقتی که این مرشد میاد و هدایتش میکنه، از علم الهی برخورده و نشون میده که سالک باید جلوی مرشدش چه شکلی رفتار بکنه. اینجا به شما نشون میده، این تلاقی رو به شما نشون میده که بدون داشتن مرشد نمیتونید تو این آسمان پرواز بکنید. وقتی که شما در زندگیتون برخورد میکنید به یک در بسته‌ای، یا باید کلید این در رو داشته باشید یا نه دیگه کلیدساز باید داشته باشید. با هر کلیدی ممکنه باز نشه، از اون قفلای چفت و بستار باشه. همینجوری نیست هر کلیدی دارید و بکنید داخلش با فشار بخواید بازش بکنید که در رو بشکنید. اونجا کلیدساز لازم دارید، کسی که بدونه اون در رو چجوری باز میکنه و هیچ وقت هم به شما نمیگه چجوری باز میکنه و میره. این در رو شما نمیتونید باز کنید. وقتی سالک نوپا هست و در مسیر هست نمیتونه. عرض کردم این کنیز رو میتونست کنیزک مطرح بکنه برای همه. وقتی کنیزک میگه یعنی این نفس خامیه. منظورش این نیست که کنیز کم سن و سال، میگه این نفس خامه، این رو باید بپرورونیدش، باید بیماری‌هاش رو بشناسید. برای همین از کنیزک استفاده میکنه. بنابراین مرشد میاد به سمت او و او رو رهسپار میکنه به مسیر درست. بیماری نفس او رو میفهمه. حالا میرسیم به نقش زرگر، چون میفهمه که این عاشق زرگر بود دیگه. زرگر نماد تعلقات دنیوی است، برای همینم از زرگر استفاده کرده که ذهنتون رو قلقلک بده به زیبایی های دنیا.
به زر و زیورالات، نه صرفاً به زیورالات دنیا، به چیزهایی که در ظاهر ممکنه چشم شما رو اسیر خودش بکنه که راجبش مفصل صحبت کردیم با هم. میبینه که این نفس این سالک که مریض تعلقات دنیوی است. میده بهش، ابزارش رو فراهم میکنه و این نفس رو به اون تعلقاتی که آرزوش داره میرسونه. میگه خب این چیزا رو میخوای باش، درگیر دنیایی، درگیر ظواهر دنیا هستی، نفسانیت چیره شده به بیا. اون زرگر که نماد تعلقات دنیوی است و هر خواسته نفسانی میرسونه به نفس. باش بشه تو. اینجا عرض میکنم مهمه که گفت مدتی کامرانی کردن. اینجا به شما نشون میده خواسته های نفسانی در لولی هستند که پس از یه مدت هر چی هم که باشن شما از آتش میافتید براش. هر چقدر هم که جذابیت داشته باشن برای شما رهاش میکنید. نمیتونید نگهش دارید. عادی میشه براتون. مثالش میتونه زندگی خودمون باشه. از کودکی تا عنفوان پیری تا لحظه مرگ ما درخواست هایی داریم که هی بزرگتر میشن. فقیر باشیم دارایی بیشتر میخوایم، دارا باشیم باز دارایی بیشتر میخوایم. و نکته عجیبش اینه، حالا من به نابرابری اجتماعی اصلا اشاره نمی کنم که فاجعه است و این اتفاقاتی که میفته، یک بخشی دارا هستن یک بخشی ندار، من اصلا ورود نمی کنم به این و معتقد نیستم که همیشه آدم باید خودش رو با بدتر از خودش قیاس بکنه. نه اصلا منظورم این نیست، فقط یک مثال برای قیاس میزنم. فقری رو که باعث افسردگی و خودکشی میشه اون رو کنار گذاشتم توی این مطلب. اگر فقط این رو دلیلش میخوایم بدونیم اینو کنار بذاریم. آمار خودکشی و دپرشن توی اغنیا خیلی وحشتناکه، خیلی زیاده. دلیلش اینه که به هر چیزی که میخوان به طرفت العینی میرسن، در یک چشم به هم زدن میرسن. خواسته ها هر چقدر هم که بزرگ میشه باز هم میرسن. یه روز ماشین، یه روز دوچرخه میخوان، بعدش ماشین میخوان، بعدش هواپیما میخوان، بعد جت اختصاصی تموم نمیشه، جزیره میخوان، بالاخره به همش میرسن. اینا خواسته های نفسانیه. هر چقدر هم که شرح و بستش بدید راضیتون میکنه و تموم میشه، از بین میره. اونجا برمیگرده میگه مولانا، اونجا مستقیم به شما میگه عشقهایی که از پی رنگی بود، عشق نبود عاقبت ننگی بود. عشق اونی رو انتخاب بکنید که باقی است، که از شراب جان فزایت ساقی است. بارها شما رو در تقابل قرار میده بین هسته و در حقیقت پوسته. عرض کرده بودم راه رسیدن به هسته از پوست است. از سطح باید به عمق برسید. برای همین هم اول سالک خودشناسی میکنه، میره سمت اینکه خودش رو بشناسه، ضعف خودش رو بدونه و بعد بتونه این بیماری ها رو از نفسش جدا بکنه. تازه متوجه این مسئله میشید که در هم تنیدگی دیوان شمس با مثنوی چقدر زیاده. اونجا هم دائما به همین اشاره میکنه. شعر براتون تفسیر کردم راجع به مرگ. داشت میگفت فرو شدن چو بدیدی برآمدن بنگر، غروب شمس و قمر را چرا زیان باشه. تو میبینی که در ظاهر دارن میکننشون تو یک جنازه رو، ولی تو اینو میبینی، تو داری سطح رو میبینی، عمقو نمیبینی. برآمدن بنگر، مگه شمس و قمر غروب میکنن اتفاقی براشون میفته؟ تو بر در میان دوباره. بسیار به این مفاهیم اشاره کرده. کشتگان نعره زنان یا لیت قومی یعلمون، خفیه سجان میدهد دلدار رو پیدا میکشد. میگه من اونهایی که از این عشق میمیرن و قربانی این عشق میشن، دلشون میخواد که فریاد بزنن به بقیه، بگن که آقا این خفیه سجان میده، در خفا سجان میده، ولی پنهان میده، این رو در خفا میده، خفیه میده، ولی پیدا میکشه. از اونجایی هم که ما سطر رو میبینیم فقط میبینیم که مرد، نمیبینیم که سجان گرفت. و مهمترین بخش جایی که عرض کرده بودم خدمتتون، او معتقد نیست، مولانا معتقد نیست که جایگاه خداوند و انسان
به طریقی رقم خورده که انسان نمیتونه عشق بورزه به خداوند. مولانا اصلا اینطور نیست. اصلا اینو نمیگه. اتفاقا میگه با کریمان کارها دشوار نیست. نگو ما را بدان شهبار نیست. او کریمه، او بخشنده است و مهربانه و چرتکه نمیندازه برای لطف کردن به مخلوق خودش. او هر دری رو به سمت شما باز میکنه بسته به این داره که چقدر پتانسیل از خودتون نشون داده باشید، چقدر عشق به او ورزیده باشید. احساس میکنم این دوستان یه وقت میخونن تو شبکه‌های اجتماعی مذهبیون سفت و سخت پرتعصب رو که اصلا واقعا احساس میکنم اینا کارت عضویت توی انجمن دوگماتیسم دارن، مثلا هر ماه هم شارژش میکنن و کردیتش تموم نشه خدای نکرده. مقاومت عجیب و غریبی نشون میدن به فهمیدن. میگه نه اصلا خدا در قامتی نیست که شما بهش عشق بورزی. اصلا اینجوری نیست. اصلا بشر زنده است به عشق. جامی توی 7 اورنگش یه حکایتی داره، فکر کنم اگه اونا که اهلش باشید میدونید. یه بنده خدایی با خرش میره توی شهری، توی قریه‌ای یا با خرش همونجوری که میرفته با خر میره داخل این قریه. این خرش رو تو سردر شهر گم میکنه. شهر بوده بزرگ بوده گمش میکنه. بعد میگرده اینو پیدا بکنه نمیتونه و بعد میره مسجد جامع. مسجد جامع از این جهت که جامع بوده، یعنی کل جامع میرفتن اونجا، همه اشتراک نظر داشتن، میرفتن اونجا نماز میخوندن و اونجا خطیبی هم بود اونجا، همون بنده خدا پیش نماز میره خطبه هاشو میخونه. این میره پیشش میگه که آقای من قربون دستت من خرمو گم کردم، اینجا همه میان و میرن، تو ببین میتونی پیداش بکنی یا بز من حرفامو بزنن تمام شه. بعد میگه خطبه هاشو میخونه، از هر دری سخن میرونه و در انتها رو میکنه به جمعیت میگه که کسی هست که عاشق نشده باشه. یکی همون ته دستشو میگیره بالا میگه یارو من عاشق نشدم. رو میکنه به یارو میگه این خرتو ورده ببر. منظور بی احترامی به اون نیست، منظور اینه که اصلا شما وجودتون زنده است به عشق. حافظ چی میگه؟ فاش میگویم و از گفته خود دلشادم، بنده عشقم و از هر دو جهان آزادم. خود مولانا چی میگه؟ مرده بودم زنده شدم، گریه بودم خنده شدم، دولت عشق آمد و من دولت پاینده شدم. در ابتدا در نینامه میگفت آتش عشق است کاندر نی فتاد، جوشش عشق است کاندر می فتاد. آتش است این بانگ نای و نیست باد، هر که این آتش ندارد نیست باد. چه آرزوی مرگ میکنه برای کسی که اصلا این آتش عشق درونش به غلیان نرسیده. بنابراین این گونه نیست. شما باید اتفاقاً عاشق باشید و باید از این سطح رها بشید، از این سطح بینی رها بشید. داستان لیلی و مجنون نظامی که حتما بعدها بهش خواهم پرداخت، مثال واضحی از حتی عشق زمینیشه. همه به مجنون خورده میگیرن بابت عشقی که به لیلا داره و خب اتفاقا بسیار هوشمندانه نظامی اونجا لیلا رو یک معشوق زیبا انتخاب نمیکنه. لیلا در مجموعه لیلی و مجنون نظامی گنجوی معیارهای یک معشوقه خیلی زیبا در زمان خودش رو نداره، زیبا نیست اونقدر. و یکی از دلایلی که ملامتگران و شماتت کنندگان دائما به مجنون پیله میکنن همینه که این که میزنه ظرف تو رو میشکونه، اصلا به تو توجه نمیکنه، ریخت و قیافش هم که چیز خاصی نیست. مجنون میگه اگر در دیده مجنون نشینی به غیر از خوبی لیلی نبینی. این عشقه که ماهیت رو میسازه، این عشقه که اصالت داره. از عشق زمینی بگیرید تا عشق آسمانی. عشق زمینی هم یکی از نمودهای عشق آسمانی است. من بارها درگیر این کامنت ها شدم. کامنت می نویسن دوستان برای من که مخاطب شعر مولانا شمسه و من هی میام این رو توضیح میدم توی کامنت ها که اصلا حتی اگر مخاطب شمس باشه و داره راجع به شمس صحبت میکنه، شمس برای مولانا آینه خدا نماست. هی همه میان میپرسن که چی شد بین شمس و مولانا؟ این شمس به مولانا چی گفت؟ شمس به مولانا چی داد؟ هیچی. شمس به مولانا چیزی نداد. شمس از مولانا چیزی رو گرفت.
همین نفس رو گرفت. وقتی مولانا میگه دشمن خویشیم و یار آن که ما را میکشد، داره به شمس اشاره میکنه. ولی شمسه که آینه خدا نماست. شمس رو کی فرستاده؟ شمس از کجا اومده؟ خدا میخواد که شمس به سمت مولانا میاد. بنابراین مولانا در شمس نگاه میکنه ولی در این آینه خدا رو میبینه. شمس هم همین بیماری نفس رو شناخت. اصلا همین داستان رو اگه دیدم این تحلیل رو هم ارائه دادن، همین داستان رو برگردونید. اگه میگه خود حقیقت نقد حال ماستان، اینو بیارید در قالب خود مولانا. نفس بیماری داشته و خداوند برای شمس رو میفرسته. این حکیم الهی برای او همون شمس تبریزی است. شمسه که این عشق رو در مولانا به غلیان در میاره و به جوشش در میاره. بنابراین ماهیت اصیل عشقه. چرا وقتی اون بنده خدا توی همون حکایتی که براتون گفتم خرش رو گم میکنه میره مسجد جامع و اونجا میخواد، همه اونجا جمع میشدن؟ چرا؟ شاید تصور اونها از خدا چیزی که امروز بیان میشه نبوده باشه. امروز دیگه شما نمیتونید برید مسجد جامع و همه رو ببینید. دیگه این خبران نیست، کسی نمیره. چرا؟ اصلا بحث من بحث مذهبی نیستا. مولانا هم بحث مذهبی با شما نمیکنه. اگر بخواید بچسبید به تمثیل های مذهبیش، از اصل داستان دور میمونید. به خاطر اینکه او مثال دیگری نداشته در جامعه‌ای که مربوط به 700 سال پیش میشده که اسلام تاخته بود به همه جا و خب تمام حکایاتی که تو ذهن همه حک شده حکایات قرآنی بوده، احادیث بوده، این گونه داستان‌ها بوده و در قالب همین‌ها صحبت می‌کرده. مطمئنا اگر امروز می‌بود قطع به یقین با لحن دیگری مولانا با من و شما صحبت می‌کرد، ولی مفاهیم همین مفاهیم. به هر دری میزد که همینا رو به من و شما برسونه که شما باید عاشق باشید. از عشق زمینی بگیرید تا عشق آسمانی. عرض داشتم می‌کردم امروز اگه کسی نمیره تو این فضا قرار بگیره، اتفاقا به خاطر همین دوگمندیشیه. به خاطر همین اندیشه مذهبیون صرف هست که همه چیز رو در این قالب میبینن و مولانا رو کنار میذارن. حتی با مولانا هم مشکل دارن، با صوفیگری هم مشکل دارن. حالا من به هیچ کدومشون ارج و قرب نمیدم، هیچ کدوم رو بد هم نمیدونم. من در قالب مفسر دارم خدمتتون عرض میکنم. اما از خدا یک هیولایی رو مطرح میکنن و به شما نشون میدن که شما دائما در حال ترس و لرز از عذاب و عقاب او باید باشید و دست به سینه مطیع و اطاعت کننده باشید که خدای نکرده عذابی بهتون وارد نکنه، عقابی بهتون وارد نکنه. و عالم بعدی مترادف هست با عالمی که اگر اینجا اطاعت کرده باشید اونجا همه چی دارید، اگر اینجا اطاعت نکرده باشید اونجا جاتون تو موتورخونه جهنم. در صورتی که مولانا خدا رو این شکلی نمیبینه. مولانا میگه باید عشق بورزی. مثال سطحی تر میزنم باز. اگر شما رو بگیرن ببندن یه گوشه، بزنن، اصلا محبوستون بکنن، مجبورتون بکنن به اینکه یه کار رو انجام بدید، دیگه ته تهش از ترس جونتون انجام بدید. به محض اینکه از این بند رها بشید تا جایی که میتونید خلاف اون رو عمل میکنید. دیگه به اون مفاهیم اصلا اهمیت نمیدید، دیگه در بند نیستید، داشتید به زور این کار رو میکردید. این مفهوم اطاعت مطلقه. هر چی میگم بکن، همینه که من میگم. نه، خدا اینجوری نیست. حالا بیاریدش در قالب اصلا یه عشق زمینی. شما عاشق که هستی چه اتفاقی براتون رخ میده؟ بارها و بارها خلاف میل خودتون حتی برای عشقتون عمل کرد دارید. مثلا رضایت او رو میبینید حالتون خوب میشه. ممکنه رضایت او دقیقاً در خلاف منافع شما حتی باشه، اصلا غلط باشه. عشق با شما چه میکنه؟ خودخواسته میرید سمتش، خودخواسته انجامش میدید. اصلا براتون اهمیتی نداره که درسته غلطه، آیا مجبورید آیا مجبور نیستید. عشق با شما این کار رو میکنه. این دریچه محبت رو عشق برای شما باز میکنه و بعد اتفاقا در انتها اتفاقی که براتون میفته همینه. نیازی نیست مطیع باشید، فقط عشق از شما اطاعت هم میسازه، ولی به شرط اینکه عشق قاطیش باشه. دیگه بندی نیاز نیست به پای شما باشه، عشق برای شما این کارو میکنه.
خب ممنونم که این پست رو هم همراه من بودید. امیدوارم لذت برده باشید. همیشه من بعد پس از اینکه یک داستان رو در مثنوی خوندیم، یک قسمت رو جداگونه مثل همین قسمت میذاریم اگر علاقه‌مند هستید بهش، برای اینکه پرده از اسرار اون داستان کنار بذاریم. چون عرض کردم مثنوی فقط داستان نیست و عملاً داره به شما مسیر سیر و سلوک رو نشون میده. نه صرفا مسیر سیر و سلوک، بین خیلی عارفانش هم نکنید، به شما نشون میده چجوری نسخه بهتری از الانتون باشید، حتی اگر نمیخواید عارف مسلک باشید. غیر ممکنه شما مثنوی رو بخونید و انسان بهتر و نسخه بهتری از چیزی که هستید نشید. بنابراین همیشه این اپیزودها رو جداگونه میذاریم. البته حتما برای من کامنت بکنید که آیا نیازی بهش میبینید یا نه. اگر نیازی نیست براتون، نیازی بهش نمیبینید، نمیتونیم ازش صرف نظر بکنیم. چون قالب این پست هم با بقیه پست‌ها فرق داشت. همیشه یه تبلت دست من می‌بینید، صحبتامو نوشتم و دونه دونه بهش مراجعه می‌کنم، به خاطر اینکه قبلش می‌نویسم یه وقتی پس و پیش نشه و تمام حرفم رو بتونم منتقل بکنم بهتون. وقتی میام شروع می‌کنم به صحبت کردن انقدر شعر میاد توی ذهن من که ممکنه پخش و پلا بشه بحثم از مسیر اصلی، ولی توی اون پست‌ها براتون می‌نویسم که قشنگ کانالیزه کرده باشم حرفامو. الان نه، الان از دل صحبت کردم، بلکه بر دل شما هم بنشینه که امیدوارم بنشینه و شما هم دنبالش بکنید و این داستان رو کنار میذاریم. در پست بعدی میریم سراغ داستان توتی و بقال. به این درازا نیست، اما اون رو فکر می‌کنم توی 3-4 پست بتونم جمع بکنم براتون و در حقیقت به دستتون برسونم و بعد هم از اسرارش پرده برداریم. اگر دارید من رو از یوتیوب میبینید و هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفا همین الان کانال رو سابسکرایب بکنید و برای حمایت بیشتر میتونید از دکمه جوین هم استفاده بکنید در کنارش، که هم برای ما یک مزایایی داره هم برای شما. و شبکه‌های اجتماعی ما نظیر اینستاگرام، اگر هنوز فالو نکردیدش حتما فالوش بکنید. اونجا هم پستایی رو براتون در نظر گرفتیم. سعی بکنید اینستاگرام رو هم رشد بدید که اونجا بتونم لایو های خودمونی‌تر و راحت‌تری باهاتون داشته باشم و کمی جلوتر، یه مقداری که بریم جلوتر، حتما در یوتیوب استریم خواهیم داشت با بهترین امکاناتمون داره میرسه به دستمون، با یه امکانات خوب، با یه کیفیت صدا و تصویر خیلی خوب. من بعد استریم خواهیم گذاشت براتون و با هم بیشتر کانکشن داریم، با هم بیشتر نزدیک میشیم و اینجوری من مخاطبانم رو وقتی لایو باشون صحبت میکنم قطعا بیشتر باشون ارتباط برقرار میکنم و بهتر میشناسمشون. و بقیه شبکه‌های اجتماعی ما، فیسبوک هست، لینکدین هست، تلگرام هست و همش که همیشه بچه‌ها این کنار برای شما میذارن و لینکش رو هم در دیسکریپشن میذارن که با یک کلیک بهش دسترسی پیدا میکنید. میتونید حتما بهش جوین بشید، به ما کمک میکنه در ترویج این فرهنگ. و اگر قصد همیاری به مجموعه پرژن پویتری رو دارید، اگر داخل ایران هستید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از لینک پیپل میتونید استفاده بکنید. امیدوارم توی پست‌های بعدی هم ببینمتون. به سلامت.